Hello, kia ora, salam alaikum. My name is Bilal Haidari from the beautiful garden city Otatahi. اسم این پروژکت است diversity project است. diversity یعنی به عنوان پروژکت میخواد که مردم کرایستچرچ و کمیونیتی های کرایستچرچ را همه با هم در ارتباط بذاره. این پروژکت میخواد نشان بده که مردم کیویا یا ماوریا یا هر کی تو نیوزلند هست بفهمه که این کشور، این کمیونیتی چی داره. این نماد یا این سمبل دنبوره انتخاب شده که ما مردم هزاره‌ای که محروم بودیم اما دنبال پیشرفت هستیم و صلح دوست هستیم، این را به عنوان رپرزنت کنه یا نمایش بده. این به عنوان یک سمبل نشان داده شده که به هر جایی که بری یا از هر کس پرسان که نام دنبوره که میاد افغانستان بیاد میاد، مردم هزاره بیاد میاد. این پروژکت از پارسال نوامبر شروع شده بود. خسته نباشید یک تشکری مخصوص با آقای بسم الله قنبری، آقای رسا، انجینیر اکرم کاوه، آقای امیری خودش از اول کار با ما بوده و ویدیو را درست کرده، خانم محشید علی اکرم حیدری در اولای پروژکت با ما بودن و یاسر جان دنبوره زن کرایستچرچ. راه اندازی این پروژه به معنی این بود که یعنی همایش تفاوت‌های فرهنگی از یک شهر چندین فرهنگی است. افتتاح یک پروگرامی بود که چند پروژه ها را ما تهیه کردیم از چند کشورها و اینایی را آوردن اینجا و نمایش قرار دادن تا این سیت ها و چوکی هایی که تهیه شده مردم از اینها استفاده کنه برای برنامه های مختلف و گوناگون، یعنی جمع‌آوری تعریفی فرهنگ های متفاوت و جمع‌آوری مردم و توسط دادن مردم به فرهنگ ها و تفاوت ها برای یک شهر چندین فرهنگی. برگزار کننده اصلی شکست از طرف Ministry of Ethnic Community است. باز خب اونا کس فاندینگ را دادن به سیتی کنسول یا همون شهرداری، باز با کمک از این دوتا این پروژه برگزار شده و خب با کمک های مردم های از ملیت های مختلف. چون این پروژکت اولین بار در نیوزلند، در کشور نیوزلند شهر کرایستچرچ که کمیونیتی ها یک چانس داشتن که بتونن آثار فرهنگی را، آثار باستانی را به مردم به نمایش بذارن. این یک چیزی که تازه برای اولین بار شده. این یک استارت، یک شروع که از این به بعد برای همیشه باشه. این آثار که برای فعلا اینجا الان گذاشته تقریبا برای 3 تا 4 ماه در بوتانی گاردن پشت سر کرایستچرچ میوزیم میمونه. والله پیامی بسیار یک پیامی عالی و فوق العاده است. پیامش این است که مردم بتونه یک شناخت درست و دقیق از فرهنگ ها و اختلافات فرهنگ ها داشته باشد و یک از خوبی های از این برنامه ای است که مردم با داشتن شناخت از فرهنگ ها، مذهب، رسم و رواج و به حساب زبان مسئله تعصب از بین بره، یعنی انسان ها به هم نزدیکتر میشه. وقتی مسئله شناخت بود انسان ها به هم نزدیکتر میشه. پیام خوبی از این پروژه میه. خب ما انتظار داریم که همه ملیت های مختلف، زبان های مختلف، رسم و رسومات مختلف را بتونن پروژه‌ای که دارن کمیونیتی ها را یا کمیونیتی ها دیگه سپورت کنن از نظر مالی و فاندینگ، که بتونن اینا هم در مورد نه فقط دین، درباره رسم و رسومات، زبان‌های خود بتونن بیشتر تدریج کنن، چون هرچی بیشتر مردم درباره دین‌های مختلف، رسم و رسومات مختلف و زبان‌های مختلف بیشتر آگاهی داشته باشن، خب
طرز فکر عوض میشه و مردم بیشتر میتونن که یکدیگر را قبول داشته باشن و در جامعه نیوزلند بتونن زندگی کنن. So this poem has been chosen just because it's representing humanity, us as a human, no matter what color, where you're from, who you're representing. At the end of the day, we're all human. حادثه تروریستیک در 2019 رخ داده بود. خب اگر مردم بیشتر آگاهی داشتن درباره اسلام و این ملت‌های مختلف، به نظر من حادثه تروریستی 2019 رخ نمیداد. این پروژکت دایورسیتی که بود میخواست مردم را در ارتباط بذاره و همه را وصل کنه به یک دیگه و این کشورهایی که تقریبا انتخاب شده یه جورای با هم دیگه یک کنکشن دارن، یک ارتباطی دارن با عنوان آثار فرهنگیشون یا بک‌گراندشون یا حتی که بگی همسایه هستن. مثلا ما کشور ایران نداریم اینجا، افغانستان خود ما که هستیم، برای اونجا پاکستان که هسته، اینا ما همیشه اما به عنوان یک همسایه هستیم کنار هم دیگه و به عنوان آثار فرهنگی جورایی به هم دیگه وصل میشیم، در ارتباط هستیم. ما مسلمان هستیم، بعضی وقتا کالاهایی که میپوشیم یک جورایی از نظر دیزاین تقریبا مثل همه، اما وقتی به دیتیلش میرسه فرق میکنه. It is my pleasure to be speaking on behalf of the United Afghan Association of Canterbury and on behalf of the team who contributed to this nice project. I would like to take this opportunity and extend my greeting and thanks to our respected Mayor, Leon Dalzell. And I would like to extend my special thanks to Linda and Olivia. I believe there was more people from the gap filler. That image of the Buddhas of Bamyan, which is named, well, we have two, but in this image we could only see one. In front of that mountain, there's two giant Buddhas. So one of them is called Salsal, which is this one, it's 52 meter high, and the other one is Shamama. They were carved into the side of a cliff in the Bamyan Valley in the 6th to 7th century, coinciding with the rise of Islam in Saudi Arabia. This one is 55 meter and the smaller one is about 38 meters high. The Buddhas are surrounded by over thousands of caves with surfaces decorated with the artworks and paintings related to Buddhism faith. The caves would have been used for worshipping, but these days in the 21st century, the caves are used as shelter by many people living in the area. So there's a lot of people. So these caves around the Buddha is home for many people these days. Taliban still don't want to see the destroyed sculptures, so they've pretty much banned people visiting this sculpture. The other image is related to Bandi Amir, which is this blue lake you can see in the center. The area is dominated by ethnic Hazaras with relatively poor economies. The people living around the Bandi Amir depend entirely on tourism and are already suffering from the slowdown in visitors caused by the Taliban victory in Afghanistan. Families these days are not allowed to visit and enjoy such places together anymore. Under the current rules, male and female must go separately on alternate days of the week. This is how diversity is valued in Afghanistan. In the last image that you can see here is the minaret of John. The minaret is 65 meter high, which was built around 1190s from bricks. The archaeological landscape around the minaret of Jom was successfully nominated as Afghanistan's first World Heritage Site in 2002. We've got a poem in Farsi, written in Farsi, in Persian. The poem is from a very famous Iranian poet, Saadi. I'll probably read both Farsi and the English part. This is written by our brother Bismillah, so that's a handwritten one. It says بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش ز یک گوهرند، چه عضوی به درد آورد روزگار دیگر عضوها را نماند قرار، تو که از محنت دیگران بیغمی
نشاید که نامت نهند آدمی. Thank you everyone. Thanks for listening. میخواستیم که به عنوان رپرزنت یا لیدری از این پروژکت از طرف کمیته افغانها، گپ فیلر و کرایستچرچ سیتی کانسل از با یک تشکری خیلی مخصوص و بزرگ کنیم که واقعا سعی تلاش مونن که در کشور نیوزلند شهر کرایستچرچ فرهنگ و آثار و سمبولای کشورهایی که در این کشور هستن به نمایش بذارن که مردم بفهمند که مردمی که از کشورهای دیگه به نیوزلند میاد چی جوری اینا میتونن با این مردم ارتباط برقرار کنن، چی آثاری دارن، چی بک‌گراندی دارن، اصلا تاریخ اینا چیه. I would like to say a huge thank you to our Gapfiller team and Christchurch City Council for their help and also putting this project together. Hopefully this project will be something for the Christchurch community or for Aotearoa community to represent the history and background of the communities that are within New Zealand and Christchurch. And it should be something that we all can relate and connect back together as well. کمیونیتی ما یا مردم هزاره انتخاب شدن برای این پروژه چون که کمیونیتی ما که هسته همه با هم انسجام داریم. یک کمیونیتی دقیق بزرگ داخل شهر کرایستچرچ داریم و در نیوزلند هم شاید کمیونیتی هزاره ما یکی از بزرگترین کمیونیتی های باشه. در این چند سال پیش در شهر کرایستچرچ در کشور نیوزلند وقتی که دیدن که چقدر بچهای هزاره دخترای هزاره فعال بودن و رشد کردن، اینا می‌خواستن تاریخ و بک‌گراند و فرهنگ کشور دقیق می‌خواستن بدونن، یاد بگیرن که افغانستان فقط درباره جنگ نیست، درباره انتحاری نیست. About this environment, in the next 3-4 months, hopefully each community, including us, will be hosting events which will represent and show what our country is about, what our culture is about, what our history is. So everyone has a deep understanding or a decent amount of understanding of our country, our Afghanistan, and it's not just about war, it's not about bombing, you know, it's not about all the other stuff that you see on the news, but you got to see the true side of us, the people, the culture, our history.